اینجا من داشتم برمیگشتم مشهد که 20 کیلومتری شهر کلات این کلبه عمو حسن رو دیدم. ایشون با روی خیلی گرم از من استقبال کردن و کلی خوش آمدگویی گرم بهم گفتن. ببینید چقدر قشنگه. من واسه صبحونه عشایری خیلی خوشمزه اینجا وایستادم و مهمونشون بودم. ببینید چقدر همین چی نوستالژی و قشنگه. به به. که این خانم مهربون واسه من این صبحونه سنتی و خوش طعم و باحالو آورد. اینجا من دارم نوش جان میکنم. اینجا دیگه صبحونم تموم شد و من دوباره باید به راهم ادامه میدادم ولی دلم نمیخواست اصلا از اینجا بیام. صفای مردمش و هوایی که اونجا بود خیلی باحال بود. اینم ویوی همون کلبه است.